أعوذ بالله من الشيطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. در یکی از زیارتهای امام حسین علیه السلام که شیخ صدوق رضوان الله علیه فرموده این صحیح ترین زیارات امام حسینه، اصح زیاراته روایتاً. در اون زیارت داره ارادت الرب فی مقادیر اموره تهبط الیکم و تصدر من بیوتکم، یعنی خدای عز و جل هر چی اراده کنه از راه شما انجام میده. تهبط الیکم و تصدر من بیوتکم، لذا هیچ اشکال نداره آدم از خدای عز و جل حاجت بخواد یا از امام حسین علیه السلام حاجت بخواد. خدای عز و جل تمام قدرت ها را در اختیار اونها قرار داده، اشکال نداره.